در جایی از سقف تیرچی ما ممکنه یک کلاف ارضی داده باشه. همونجوری که تو این عکس میبینید اینجا یه فاصله بین این فوم‌های سقف وجود داره و 2 عدد میلیگرد از اینجا رد شدن و توسط سنجاق مهار شده و اینجا اجرا شده. به این بخش سازه که چندین اسم مختلف هم داره و هر کدوم اگه به گوشتون خورد در واقع منظور همین کلاف ارضیه، بهش کلاف میانی هم میگن، شناج مخفی، درز ژوئن و یا در انگلیسی بهش میگن تایبین. توی آینا بیشتر از لفظ کلاف ارضی استفاده میکنه، تو اجرا آرماتوربندها بیشتر بهش میگن شناج مخفی. در اصل این کلاف ارضی چندین کار برای ما انجام میده و ممکن مناسب برای شما در نظر گرفته باشه و حتما باید تو اجرا به نحوه اجراش دقت کنید. یکی از ضعفایی که سقف تیرچه داره اینه که در یک جهت، یعنی همین جهتی که تیرچه ها اجرا میشن، این سقف به عنوان یک دیافراگم افقی صلب به راحتی عمل میکنه، اما در جهت عمود یک مقدار ضعف داره چون تیرچه ها به این صورت اجرا شده و برای اینکه بتونیم این دیافراگم افقی رو در این سمت هم تقویت کنیم از یک سری کلاف‌های ارضی استفاده میکنیم. دلیل دیگه استفاده از کلاف ارضی برای جلوگیری از پیچش این تیرچه ها در اثر باره و همچنین ما کمک میکنه که توزیع یک نواخت بار ما روی سقف داشته باشیم. یعنی وقتی ما بار رو اینجا وارد میکنیم این کلاف ارضی کمک میکنه که این بار به صورت یک نواخت روی این سقف پخش بشه و چون یکی از مشکلات سقف‌های تیرچه ضعف این نوع سقف‌ها در مقابل بار منفرده، ممکنه در جایی که بار منفرد زیادی داشته باشیم مناسب تشخیص بده که ما دقیقاً زیر اون بار کلاف ارضی اجرا کنیم و بهمون اونجا کلاف ارضی رو توی نقشه بده. اگه بیایم توی نشریه 543 بند 231 رو نگاه کنیم، اونجا در بخش 9 میگه در صورتی که طول تیرچه ها بیش از 4 متر باشد، یک یا چند کلاف میانی یا تیر ارضی در جهت عمود بر تیرچه ها تعبیه میشه. یعنی ما برای تیرچه های زیر 4 متر دیگه معمولا کلاف ارضی نداریم، ولی اگر از 4 متر بیشتر شد حتما کلاف ارضی باید اجرا بشه. توی نشریه 543 بند 2326 یه سری ضوابط و محدودیت‌هایی رو برای این کلاف میانی به اون میگه. توی بخش 2 میگه جهت کلاف میانی عمود بر تیرچه ها باشد. حداقل عرض کلاف میانی برابر عرض بتون پاشنه یک تیرچه و ارتفاع آن برابر ارتفاع سقف خواهد بود. یعنی موقعی که میخوایم کلاف ارضی رو اجرا کنیم، عرض این کلاف ارضی اندازه بتون پاشنه یک تیرچه است. اگه بتون پاشنه تیرچه ما توی این سقف 12 سانتی متره، عرض این کلاف ارضی ما معمولا 12 سانتی متر. البته حالا ما میریم توی نقشه هم اینا رو کاملا چک میکنیم. ارتفاع این کلاف ارضی هم میشه اندازه ارتفاع سقف ما. توی بخش 3 میگه میلیگردهای کلاف میانی حداقل یک عدد در بالا، همونجوری که توی این تصویر میبینید، و حداقل یک عدد در پایین آن تعبیه میشن. این میلیگردها آجدار و حداقل قطر آنها 6 میلیمتر خواهد بود. تقریبا تو تمام پروژه‌های مسکونی هم که من دیدم کلاف میانی ارضشون همون 2 عدد میلیگرد داره، یعنی یکی بالا و یکی هم پایین داره. در صورتی که بار زنده سقف کمتر از 350 کیلوگرم بر متر مربع و طول دهانه مؤثر کمتر از 4 متر باشد، نیازی به تعبیه کلاف میانی نیست. ولی اگر در این حالت طول دهانه بیشتر از 4 متر باشد، یک کلاف میانی در سقف تعبیه می شود. توی بخش 5 میگه در صورتی که بار زنده سقف بیشتر از 350 باشد، یعنی توی بخش 4 کمتر از 350 بود، توی بخش 5 بیشتر از 350 که معمولا توی ساختمان‌های مسکونی همون 350 کیلوگرمه. در این حالت طول دهانه مؤثر کمتر از 4 متر باشد، یک کلاف میانی مورد نیاز است و اگر طول دهانه بین 4 متر تا 7 متر باشد 2 کلاف میانی و برای دهانه بیش از 7 متر 3 کلاف میانی باید اجرا شوند. این ضوابطی بود که برای کلاف میانی توی نشریه بهمون گفته بود و مهمترین بخشاشو من اینجا بهتون گفتم. البته ما برای اجرای کلاف میانی نیازی به دونستن این آیین‌نامه نداریم و مراجعه میکنیم به نقشه و هرچی نقشه داده همون رو باید اجرا کنیم. منتها ما به عنوان ناظر یا مجری باید حداقل اطلاعات محاسباتی و فنی رو داشته باشیم تا اگر یه زمانی محاسب اشتباهاتی توی نقشه داشته باشه یا اون کسی که اون نقشه سازی رو توسط اتوکد ترسیم میکنه ممکنه اشتباهاتی توی ترسیم داشته باشه، بتونیم تشخیص بدیم که این چیزی که ترسیم شده و توی نقشه بهمون گفته خلاف آیین‌نامه یا خلاف اطلاعات فنی هست و اونو ارجاع بدیم به محاسب تا اونو اصلاح کنه. مثلا اگه به شما یک سقف تیرچه داده باشه با دهانه 6 متر و هیچ کلاف میانی نداشته باشه یا حداقل یک کلاف میانی فقط داشته باشه، ما طبق این بنده متوجه میشیم که باید حداقل اون سقف 2 کلاف میانی داشته باشه و باید اون نقشه رو ارجاع بدیم به محاسب تا اونو اصلاح کنه.
حالا بریم توی نقشه خودمون ببینیم کلاف میانی به چه صورت داده و نحوه اجرای اون در عمل هم ببینیم. برای اینکه جانمایی کلاف ارزی رو پیدا کنیم با بیان توی نقشه سقف و اینجا کلاف ارزی رو به اون نشون داده. این خطای بنفش رنگی که اینجا می‌بینید در واقع همون کلاف‌های ارزی هستن. نوشته تی بیم یعنی تای بیم. تای بیم همون اسم کلاف ارزی یا درز ژوئن یا همون شناژ مخفی است. پس ما تو این دهنه 2 عدد داریم، تو این دهنه 2 تا، تو این دهنه هم 2 تا. اینجا فقط دقت کنید توی کنسول 3 تا ما داریم. پس کلاف ارزی رو دقت کنید به تعدادشون طبق نقشه اجرا بشه. حالا بریم مشخصات این کلاف‌های ارزی رو تو همون برگ مشخصات تیرچه نگاه کنیم. اینجا تو مشخصات کلاف میانی یا تای بیم بهمون گفته برای اجرای کلاف میانی بیا 2 تا آرماتور قرار بده، یکی بالا یکی پایین، که این 2 تا فی 16 هستن و این سنجاقی هم بیا از میلیگر شماره 8 استفاده کن با فاصله 20 سانتی متر. فی 8 هر 20 سانتی متر. حالا عرض این کلاف میانی چقدره؟ تو همون توضیحات نوشته بود. توی بند 4 نوشته بود عرض تیرچه ها و کلاف ها 12 سانتی متره. پس مطابق همون بند آیین‌نامه که نوشته بود حداقل ارزی که ما برای کلاف میانی انتخاب میکنیم مساوی با همون عرض بتون پاشنه تیرچه است. پس همون 12 سانتی متر رو ما اجرا میکنیم. اینجا در سمت راست دهنه از لبه تیر تا اینجا 1.20، این قسمت هم از سمت چپ 1.20 و در قسمت وسط ما کلاف ارزی داریم. این تخته قالب بندی که اینجا شما میبینید برای کلاف ارزی در نظر گرفته شده و در قسمت بالا کلاف ارزی با عرض 12 اجرا میشه. این فضایی که اینجا بازه برای اجرای کلاف ارزی هست. در جای از سقف ممکنه ما واید داشته باشیم، فضای باز وجود داشته باشه مثل اینجا، و این فضای باز برای اینکه بتونیم جک ها رو قرار بدیم نیازه که از رولای داربست استفاده کنیم. منتها حتما مطمئن باشین جکاتون به نحو احسن و محکم در جای خودشون اجرا شدن. حالا برای اینکه تخته‌های قالب کلاف ارزی رو اجرا کنیم میایم این تخته ها رو به همین ترتیبی که شما اینجا میبینید زیر تیرچه ها بسته میشه و از بالا توسط سیم قالب بندی به تیرچه ها محکم میکنیم. برای اینکه بتونیم تخته‌های قالب بندیمون برای کلاف ارزی جفت‌وجور کنیم میایم اینجا روی زمین روی سقف اینها رو به ترتیب قرار میدیم تا طولشون با هم دیگه جفت‌وجور بشه، چون معمولا توی پروژه‌های مختلف این تخته‌ها برش خورده میشه و در اندازه‌های مختلف توی کارگاه موجوده. بنابراین ابتدا میایم روی کار یا روی سقف اینا رو جفت‌وجور میکنیم که کل طول دهنمون رو پوشش بده.
این قسمت‌های خالی هم بعد توسط فوم‌های بریده شده پر میشن. همونطوری که میبینید با توجه به این دهنه یک فوم کامل در سمت راست، یک فوم کامل در سمت چپ قرار گرفته و این وسط اون کلاف ارضی اجرا میشه که این تکه های فوم بریده شده در وسط اجرا میشن. اینجوری خیلی بهتره چون فوم بریده شده در ابتدا یا انتهای دهنه قرار نمیگیره و میفته وسط دهنه. چون فوم بریده شده عین خود کارخونه لبش صاف نیست و بهتره در کنار تیرها، یعنی ابتدا و انتهای تیرچه، فوم به صورت کامل و با لبه صاف قرار بگیره. اینجا میبینید که فوم های بریده شده اون فضای خالی رو پر کردن و فضای کافی برای اجرای کلاف ارضی وجود داره. موقع بریدن فوم هم دقت بشه که تقریبا تا جایی که امکان داره فوم رو صاف فرش بزنیم که فضای خالی ایجاد نشه، چون اگه فضای خالی ایجاد بشه موقع بتون ریزی سقف بتون از همین قسمت خارج میشه. برای بریدن فوم هم به راحتی میشه از اره استفاده کرد. اگه شما به عنوان ناظر یا مجری هستید دقت کنید که این عرض کلاف ارضی به درستی رعایت بشه. یعنی اگه عرض کلاف ارضی ما 12 در طول این تیرچه ها این فاصله 12 سانتی متر به درستی باشه. بعد همین تکه فوم ها رو شما باید از توی دهنه کلاف ارضی و تیرچه ها و تیرها کاملا خارج کنید. این هم بعد از بتون ریزی در قسمت پایین تیرچه ها میبینید که کلاف ارضی اینجا اجرا شده. چیزی که باید دقت کنید همین عرض نهایی کلاف ارضیه، چون ممکنه در بعضی از جاها فوم ها به درستی برش نخورن و عرض کلاف ارضی کمتر بشه.